پیاز چیک بوده پیاز ریز میکنیم برای نشستن یا برای شنا؟ نه نشستن اما اصلا یه جای رفت آمده برای اونجا اصلا علی دیتتی نمیاد اینجا تمام شد یه ساعت 12 ظهر برای الان میاد برای بیا نگاه کن برو مربع شکل بزن بعد ساعت میشه از تو علی برای بکنی شنا رو کنه باید الان بیشترین کار علی روزه هم بزن روزه گنده نداری من درست میگم پایان نه باید باید بشور اون نیم کیلو هم زدین؟ زدین؟ اون سینیه حسن علی آقا شف علی شف علی صندوق مرگیه؟ صندوق مرگیه؟ همین قایم؟ بالا لیوان هم بریم من دیگه نمیخوام مامان میخوام برنه یه آبش بزنم به درمان کنم اون پیاز رو خوردن نه حالا قاطی کن بره اون یه این بیشتر بالا نه شابه علی بیا
اینجا نمیدونم خونواردی داره مثلا این جاده رو مثلا پیاده بریم بالا اول بردم دیدم الان خودم نگه دارم بدتره فقط اون سنگرش هم کردم رسیدم پایین بپرم رو اولین بار بود. دو بار شد اولین بار خوب علی بس علی آخر علی یاد اینجا بذار
نه علی بغل قاطع نمک آوردی؟ شما هم پیدا کردیم نمک زیاد داره. نه میریزه برای اینکه اه. اون باز می‌کنیم. من همه رو شسته بودم من همه رو شسته بودم نه چرا خونی نمیدونم حالا به هم نده اینا رو فقط اینجوری گولی از اینا رو کنم خونک شه یه به هم بزن بعد نشد به هم اینو نگاه کنه مثلا نه نه حالی آواز بدی نمک داره